لاستیک این دوچرخه پنچر شده. روش پنچرگیریش رو توی این ویدیو ببینید. سلام، حسنم، کانال اسکیلدد رو مشاهده میکنید. در این ویدیو لاستیک جلوی این دوچرخه رو پنچرگیری میکنیم. با ما همراه باشید. اولین کاری که انجام میدیم مطمئن میشیم که لاستیک پنچره. دوچرخه ها وقتی مدت طولانی یک جا بلا استفاده میمونن ممکنه به نظر برسه پنچر شدن، در صورتی که همچین موضوعی نیست. یا اینکه ممکنه دوچرخمون رو یه جای نامناسب پارک کرده باشیم و یه نفر تعامدن یا ممکنه به شوخی باد لاستیک رو خالی کرده باشن. قبل از اینکه بخوایم دست به کار بشیم و کلا لاستیک رو در بیاریم و این کار رو انجام بدیم، برای این کار بهتره یک بار لاستیک رو بادش بکنیم و بذاریم یه مدتی بمونه و در صورتی که مطمئن شدیم که لاستیک پنچره اقدام به پنچرگیری بکنیم. ضمناً ممکنه سوزن والف‌های این دوچرخه ها هم دچار مشکل شده باشه. برای این کار بهتره یک بار سوزن رو باز بکنیم و دوباره ببندیم و بادش بکنیم، یا اینکه با یه مقدار کف اون رو تستش بکنیم و مطمئن بشیم که سوزن سالم، مشکلی نداره. سوزن ها که داخل این والف ها هستن معمولاً کمتر اشکال پیدا میکنن و گاهن اگر با یه چوب کبریتی، نوک پیچ‌گوشی چیزی اونها رو تحریک بکنیم، یک بار فشارشون بدیم و دوباره به جای اولش برگردن، مشکلشون رفع میشه. خب با این فرض که مطمئن شدیم که دوچرخه ما پنچره، اقدام به پنچرگیری میکنیم. برای پنچرگیری کردن روش‌های متفاوتی هست. بعضی‌ها بدون اینکه لاستیک رو از جای خودش خارج بکنن اقدام به پنچرگیری میکنن، ولی به چند دلیل این کار صحیح نیست. یکی از دلایل مهم اون اینه که اگر ما لاستیک دوچرخه رو به طور کامل از جای خودش خارج نکنیم، این کار به صورت خیلی دستپاگیر انجام میشه و ممکنه عامل اصلی توی لاستیک رو نتونیم به خوبی پیداش کنیم. ضمناً ممکنه وقتی که تیوب رو در آوردیم به کناره ها گیر بکنه و مجدداً پنچر بشه. بنابراین بهتره که دوچرخه رو به صورت معلق درش بیاریم، لاستیک رو با آرامش درش بیاریم و اقدام به پنچرگیری کنیم. قبل از اینکه دوچرخه رو معلق کنیم باید مطمئن بشیم که سطح زیرش کاملا صافه و بهتره که زین هم سطح با فرمون باشه که وقتی اون رو معلق میکنیم دوچرخه در سطح افق قرار داشته باشه. بنابراین سعی میکنیم سطح زین رو با سطح فرمون یکسان کنیم. برای این کار میدونید که یک زامن اینجا وجود داره و شما میتونید ارتفاع زین رو تغییر بدید. اینجا ما تقریبا زین رو در سطح فرمون داریم. اگر روی فرمون وسیله بستید مثل لامپ یا چیزی که ممکنه وقتی اون رو معلق میکنیم و روی زمین میذاریمش مشکل پیدا کنه، اونها رو هم باز میکنیم. ضمناً اگر سطح ناصافه و ممکنه برای زین که بعضا ژله‌ای هستن و زین‌های ژله‌ای زین‌های گران قیمتی هستن، برای اینکه روی اون از بین نره یا رنگ فرمون نره، اگر چیزی میخواید اون زیر پهن کنید که مشکلی پیدا نکنن. من از یه مقوا استفاده میکنم، گرچه اینجا کف سرامیک هست و نیازی به این کار نیست، ولی چون آموزشی هست یه مقوا میذارم زیر زینش و اون رو معلق میکنم. برای معلق کردنش فرمون دوچرخه رو به داخل برمیگردونیم، پایین تنه رو با دو دست میگیریم و اون رو معلقش میکنیم. برای دوچرخه‌های قدیمی تر ما اینجا پیچ و مهره داشتیم، ولی جدیدترها یه دونه ضامن دارن که اگر اونو به طرز صحیح بسته باشن راحت با دست باز میشه. اهرم رو برمیگردونیم. یک مهره این سمت هست که یک کمی اون رو عکس عقربه‌های ساعت باز میکنیم، خیلی کم. و خب چون ترمز این دوچرخه از نوع دیسکی هست ما گیر دیگه ای نداریم و به راحتی میتونیم چرخ رو از جای خودش خارج بکنیم. ولی در صورتی که ترمزهای دوچرخه به صورت وی بریک بودن از مدل‌های قدیمی که دو تا لقمه کنار رینگ به صورت چنگکی میگرفتن، یک کمی وضعیت متفاوته. برای دوچرخه‌هایی که ترمزهای وی بریک دارن، به این شکل هستن، از لقمه ترمزها دارن، وقتی می‌خوایم تایر جلو رو یا تایر عقب رو در بیاریم به لقمه‌های ترمز گیر میکنه. برای اینکه اونها رو رها بکنیم دو تا بازو رو فشار میدیم و این رو از این داخل در میاریم. کاملا رها میشن و لاستیک رو میتونیم جدا کنیم. برای بستنش عکس این عمل اینا رو به سمت هم جمع میکنیم و اون رو جایگذاری میکنیم. در صورتی که چرخ عقب دوچرخه پنچر شده بود، یک کوچولو وضع متفاوته. ببینید توی چرخ عقب دوچرخه ها چون معمولا سیستم شانزمان و زنجیر و
اینجور چیزها رو داریم یکم وضعیت متفاوته. خب اهرمی رو که روی چرخ جلو هم داشتیم رو میکشیم تا آزاد بشه و مهره‌ای که سمت مقابل رو هست رو یه مقدار باز میکنیم. خب هنوز به زنجیر گیر هست و اگر بخوایم درش بیاریم میبینید که به زنجیر گیر میکنه. برای این کار باید این شانزمان آزاد بشه. دست رو این قسمت فنری میذاریم و اون رو آزادش میکنیم و سعی میکنیم زنجیر رو از روی خودروی دوچرخه جداش بکنیم و چرخ رو درش بیاریم. برای اینکه لاستیک رو از رینگ جدا بکنیم اگر موجوده از تایلیورای خود دوچرخه استفاده کنیم خب از همه بهتره. یه سری تایلیورای حرفه‌ای تر هم توی بازار موجوده که به علت فلزی بودنش زیاد جالب نیست، ممکنه به خود رینگ یا تیوب آسیب بزنه، ولی خب اینها هم هستن توی بازار. در صورت نبودنش از پیچ‌گوشتی های دو سو استفاده کنید. هرچه سراش پهن باشه بهتره برای این کار، یا نهایتا اگر نبود از این قسمت دسته های قاشق و چنگال هم میشه استفاده کرد. ابتدا مطمئن بشیم که باد دوچرخه کاملا خالی شده. خب طبعا اگر پنچر باشه به طور کامل خالی میشه، ولی اگر سوراخ خیلی ریز باشه ممکنه اون کامل خالی نشده باشه. بنابراین این درپوش رو باز میکنیم. اگر خودش آچار داشت با آچار خودش، اگر آچار والف نداشت درپوشی که مثل آچار والف داشته باشه، این قسمت این شیار رو داشته باشه، از این استفاده میکنیم برای باز کردن والف. اگر از این آچارهای حرفه‌ای تر هم دارید که اینا خیلی راحت اون رو باز میکنه آچار. این سوزن این از نوع موتوری هست، از سوزن‌های قدیمی تر هست. بعضا ممکنه از این تیوب ها روی دوچرخه باشه که سوزنهاش کمی متفاوته و برای اینکه این آزاد بشه باید این پیچ روی سر رو باز بکنیم تا آزاد بشه و باد تیوب به طور کامل خالی بشه. خب با آچار والف رو باز میکنیم. اگر این آچار اصلا موجود نیست با نوک این پیچ‌گوشتی یا یه چوب کبریتی چیزی نوک این سوزن رو به داخل فشار میدیم تا کاملا باد تیوب خالی بشه. اونطور که این سوزن ها به این شکل در میان. خب این چون کاملا پنچره یا مدت زیادی دوچرخه جا مونده هیچ بادی داخلش نیست. بعضی از دوچرخه ها هم اصلا داخلش تیوب نیست. خب طبعا این والف رو اینجا نمیبینیم و تیوبلس هستن که قضیه اونا متفاوته. اگر دوست داشتید توی کامنت ها بنویسید برای اون ویدیوی جداگونه میسازم. یه موضوعی رو که ما توی کلا لاستیک ها داریم، لاستیک ها بعد از یه مدتی که استفاده نمیشن به رینگ ها میچسبن. برای این کار ما لاستیک رو سعی میکنیم به این شکل از رینگ جداش بکنیم که راحت بتونیم اون رو درش بیاریم. اگر آچار تایلیور دارید اون رو به این شکل داخل لاستیک میندازید و این مدلی هست که زیر پره ها هم گیر میکنه و ما به راحتی میتونیم اون رو فیکسش بکنیم و با اون یکی آچار لاستیک رو خارج بکنیم. ببینید این لبه رو میندازیم داخل، لبه این شیار رو میندازیم داخل تیوب از این کنار تایلیور قبلی و اون رو میکشیمش به این شکل. تو این مرحله تیوب رو خارج میکنیم. برای خارج کردنش از قسمت والف شروع میکنیم. والف رو به داخل فشار میدیم و از اینجا خارجش میکنیم و درش میاریم. من برای اینکه اگر جسم خارجی داخل لاستیک گیر کرده بتونم اون رو پیدا بکنم تیوب رو علامت گذاری میکنم و روی لاستیک هم همون حدود علامت گذاری میکنم که در صورت که سوراخ تیوب پیدا شد راحت تر بتونم جسم خارجی رو در صورت وجود پیدا بکنم. تیوب رو با حوصله از داخل رینگ و تایر جداش میکنیم. سوزن رو مجددا سر جای خودش میبندیم. یه مقدار تیوب رو بادش میکنیم. در صورتی که پارگی لاستیک زیاد نباشه سریع خالی نمیشه. اولین کاری که میکنیم تیوب رو نزدیک صورتمون میگیریم. اگر سوراخ درشت باشه به راحتی پیدا میشه چون معمولا صدای خروج باد رو میتونیم بشنویم. همینطور میتونیم اون رو روی صورتمون حس بکنیم.
ولی خب اگر میخوایم راحت‌تر این کار رو انجام بدیم از یه تشت آب استفاده میکنیم. خب اگر یه تشت به اندازه خود تویوب داشته باشیم که خیلی عالیه، اگر نباشه یکم کوچیک‌ترش هم جوابگوه. اگه این اندازه هم باشه میشه انجامش داد. شاید با این تشت هم بشه کاری کرد. نه نمیشه. تویوب رو از قسمت والفش شروع میکنیم به تست کردن. والف این قسمت مشکلی نداره. خب همین ابتدا مشخص شد با خروج این حباب‌ها. از نزدیکتر ببین. برای اینکه این سوراخ رو گمش نکنیم با یه پارچه خشکش میکنیم و دور اون رو با یه خودکاری چیزی یه خط میکشیم، چون احتمال داره بازم پنچری توی تویوب باشه. ادامه میدیم. خب موردی دیگه نبود. تویوب رو با یه دستمال خشکش میکنیم. گرچه علامتی که با خودکار گذاشتم کاملا مشخصه، ولی چون ویدئوی آموزشی هست من با لاک غلطگیر هم و محدوده رو مشخص ترش میکنم که کاملا پیدا باشه این مرکز پنچری هست. قبل از اینکه پنچرگیری رو انجام بدم سعی میکنم لاستیک رو کاوش بکنم و اگر داخلش جسم تیزی هست اون رو خارج بکنم. بافت رو در جای خودش قرار میدم. به علامت گذاری هایی که کردیم توجه میکنیم و محل پنچری مشخص میشه و احتمال میدیم که این وسط جسم خارجی رو بتونیم پیدا کنیم. داخل دست میکشیم و چشمی هم روی لاستیک رو نگاه میکنیم و چیزی خوب مشاهده نمیشه. اینجا داخل هم جسم تیزی نیست. یه احتمال وجود داره که جسم خارجی وارد شده و دوباره خارج شده و تویوب رو سوراخ کرده، ولی برای احتیاط چشمی کاملا روی لاستیک رو میگردیم، کاوش میکنیم که هیچ چیزی نباشه، هیچ جسم خارجی داخلش نباشه. این کار رو سعی میکنیم با حوصله انجام بدیم که مجددا مجبور به پنچرگیری نشیم. همینطور که رو چک میکنیم با دست داخل رو هم دست میکشیم، کناره ها و همه جای لاستیک رو کاملا چک میکنیم. بعضی ها برای اینکه مطمئن تر بشن لاستیک رو از جاش خارج میکنن، یعنی کامل اون رو درش میارن به این شکل و بعد مجددا جایگذاری میکنن. بعضی هم یه مقدار جلوتر میرن و بعد از اینکه لاستیک رو در آوردن اون رو کاملا وارونه میکنن. ولی در هر صورت حواستون به این موضوع باشه که لاستیک ها جهت دارن و اگر خواستید این کار رو انجام بدید به فلش هایی که روی لاستیک هست و جهت حرکت توجه کنید. اگر حوصله این کار رو ندارید که چک بکنید، علامت گذاری کنید که لاستیک رو بعداً اشتباهاً در جهت مخالف نندازید، چون گل های لاستیک معمولاً متفاوت. یعنی اگر شما این لاستیک رو در آوردید و اشتباهاً به این صورت جازنی کردید، خب یه مقدار پرت انرژی و استهلاک لاستیک بیشتری خواهید داشت. بنابراین دقت کنید اگر لاستیک رو در آوردید جهتش رو اشتباه نکنید و اون رو دوباره سر جای خودش برگردونید. همینطور که عرض شد بعضیا ممکنه لاستیک رو کاملا وارونه بکنن. این کار به این شکل صورت میگیره. خب تویوب رو روی زانومون قرار میدیم، سعی میکنیم به صورت کششی قرارش بدیم و با یه کاغذ سنباده اون قسمتی رو که علامت گذاری کردیم و پنچری هست رو یه کمی میسابیمش که در صورتی که چربی چیزی اینجا هست تمیز بشه و اگر کاغذ سنباده موجود نیست با یه قیچی این قسمت رو تمیزش میکنیم. روی اون رو چسب میزنیم، چسب مخصوص پنچرگیری. البته سعی میکنیم تو زدن چسب افراط نکنیم، ولی به اندازه وصله هامون اون رو آغشته به چسب میکنیم. یه دونه از وصله های آماده رو جدا میکنیم. باید یه مقدار صبر کنیم تا این چسب خودش رو بگیره. این قسمت آلومینیومی وصله رو جدا میکنیم. سعی میکنیم توی جدا کردنش دستمون زیاد روی خود وصله نچسبه. گرد و غبار و چربی دستمون مانع استحکام وصله نشه. اون رو دقیقاً جای خودش جایگذاری میکنیم.
مطمئن میشیم که لبه ها کاملا چسبیده و با یه دسته قیچی پشت پیشگوشتی چیزی اون رو کاملا محکمش میکنیم. چند دقیقه میذاریم وصله به همین شکل بمونه تا کاملا خوش بشه و بعد تیوب رو جایگذاری میکنیم. موقع جا زدن تیوب دوباره از قسمت والفش شروع میکنیم. یک بار چک میکنیم که تیوب جای چین خوردگی نداشته باشه و از سمت والف شروع میکنیم به جا زدن. دو طرف دست هامون رو به این شکل با شست اون رو جایزنی میکنیم. قسمت آخر یه مقدار ممکنه سخت‌تر باشه. اگر تونستیم با دست رو بزنیم، اگر نتونستیم با تالیور این کار رو انجام میدیم. اون رو میندازیم داخل و برش میگردیم. ولی خب معمولا با دست قابل انجام. خب یه چند باری لاستیک رو چک میکنیم که کاملا جایگذاری شده باشه. سوزنش رو میبندیم و اون رو بادش میکنیم. اینکه چقدر لاستیک ها باید باد بشن روی خود لاستیک ها نوشته شده. اینجا نوشته شده 35 و 65 صدم PSI یا 2/14 بار. خب با یک دلمبه‌ای که مدرج هست یا هر وسیله‌ای که داریم یا گیج اون رو اندازه گیری میکنیم، وگرنه به صورت تجربی با دست تست میکنیم که به اندازه کافی باد شده باشه. شاخص رو من میذارم روی 35 یا همون 2/14 بار. این آبی شاخص بار هست که 2/14 یا اون خط سفید PSI که تقریبا 35 اینجا میشه. خب لاستیک رو به همون شکلی که باز کردیم جایگذاری میکنیم. دقت کنید که دیسک به همون سمتی که باید باشه. اونقدر پیچ سمت مقابل رو شل و سفتش میکنیم تا این اهرم با یه کمی فشار بسته بشه. نه نیاز به ضربه زدن با دست یا چیزی هست، نه خیلی نرم بسته بشه. اهرم باید با یه کمی فشار بسته بشه. خب تقریبا کار تمام هست. چند نکته در مورد پنچرگیری مونده که در انتها خدمتتون عرض میکنم. اگر تا اینجای ویدیو براتون مفیده محبت کنید، لایک کنید و اگر کانال ما را سابسکرایب نکردید و این دست ویدیوها که کارهای روزانه یک پدر و سرپرست خانواده هست رو دوست دارید دنبال بکنید، اون رو سابسکرایب کنید و زنگوله نوتیفیکیشن رو بزنید. اگر قصد دارید با دوچرخه مثل سایکل توریستا سفر کنید، حتما یه تیوب همراهتون جداگونه یدک داشته باشید. گاهی پیش میاد که والف به طور کامل کنده میشه، مشکلاتی به این قبیل پیش میاد. اگه قصد جایی که بیابونی هست با دوچرخه سفر بکنید، حتما حواستون باشه که همراهتون به غیر از وسایلی که عرض کردم سوزن هم ببرید که خارهای ریزی که داخل تایر ایجاد میشه رو بتونید جدا بکنید و اگر توانتون هست از لاستیک‌های ضد خار استفاده کنید که مشکلی براتون پیش نیاد. اگر به تعمیرات دوچرخه علاقه‌مندید و دوست دارید کارهای معمولی نگهداری و تعمیرات دوچرخه بدونید، در قسمت کامنت ها بنویسید. هر گونه نظری هم در مورد این ویدیو دارید داخل کامنت ها بنویسید، قطعا به اونا پاسخ میدم. اگر به ویدیوهای نگهداری وسایل منزل به صورت غیر حرفه‌ای در حد بضاعت من و به سبک آموزش من علاقه‌مندید محبت کنید، لینک بالا رو هم ببینید. دو تا ویدیو رو که فکر میکنم به اونها هم علاقه‌مند باشید رو اینجا لینک کردم. اگر دوست داشتید اونها رو هم ببینید و ممنون که همراه هم هستید.